داخلی به نظر میاد کاملا بلا تکلیفه و منتظره ببینه که آیا وارد جنگ مجدد میشیم یا خیر و باید چه تصمیمی بگیره. امروز 13 خرداد 1405 ساعت 7:33 است. من قوانپور هستم. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی که شامل طلای 18 عیار، صندوق عیار، نقره، سکه و تتر و همینطور شاخص کلی بورس هست بشیم. خب چیزی که داریم میبینیم این هست که مجدداً انگار که بازار شروع کرده به رنج زدن. طلای 18 عیار رو که نگاه میکنیم مجدداً یک کندل قرمز رنگ داریم میبینیم و کندلامون کندلای بیجونیه، کندلای بدن داری هم نیستن، حجم ها هم حجم های خیلی قوی نیستن. بنابراین به نظر میاد که واقعا تو بلا تکلیفی هستیم و شاید انگار یه نیروی فعلا نگهش داشته، هنوزم اون فنره در نرفته ولی آمادگیشو داره. و این رو بگم بهتون که این فنره اگر در بره باز دوباره شرایط هیجانی رو میبینیم، شرایطی که اینجا اتفاق افتاده. قبلا هم ما داشتیم جایی که اینطوری رنج زده مدت طولانی میبینید و بعد رفته که رفته یهویی ناحیه خیلی اساسی رو به سمت بالا رفته. پس از الان بهتره که آمادگی ها رو ایجاد بکنید. آیا من انتظار دارم که به این سطح های پایین تری که کشیدم برسه حوالی 13 و خورده 13 میلیون و 500 600؟ نه حقیقتا. یعنی شرایط بازار به نظرم همچین چیزی رو اصلا ایجاب نمیکنه و نمیپذیره. ته تهش اگر خیلی بیاد گفتم قبلا تا 16 میلیون تا 15 و 800 نهایتا. ولی با توجه به این وضعیت رنج زدن این رو درش نمیبینم که قرار باشه خیلی پرقدرت به سمت پایین بیاد. حالا بریم سراغ صندوق طلای عیار که اون هم دیروز من انتظار داشتم که این رشد رو ادامه بده صندوق عیار، ولی این اتفاق نیفتاده و اونم یه کندل برگشتی داشته. حقیقتا بازارها کلا رنج شدن توی بازار داخلی. تقریبا میشه گفت برای همه داریم یه همچین رنجی رو میبینیم. حتی سکه که خب خیلی پرقدرت تر از طلا شروع کرده بود استارت حرکت رو، دوباره داریم میبینیم که رنج شده. هرچند سکه ببینید یه زیرش خالیه، یعنی این ناحیه که دارید میبینید رنج زده نقدینگی زیرش رو نزده. طلای خورده با سکه متفاوت بود. بنابراین 168 میلیون و 145 هزار و 951 تا 164 میلیون 886 هزار و 375 میتونه ناحیه‌ای باشه که سکه شاید ببینه اینجا رو و بعد حرکت کنه به سمت بالا. به صورت کلی قیمت‌های فعلی حتی از دید من برای یک پله خرید کردن بی عیبه. دلیلی نداره که نگران باشیم که چرا الان اینجا خریدم، به شرط اینکه نقدینگی داشته باشیم که اگر پایین‌تر اومد بخوایم دوباره استفاده بکنیم. نقره تو بازار جهانیش هم رنج بوده، حالا اینجا که دیگه تکلیف مشخصه. هنوز هم همینجا رنج هست. نقره هم چون این پایینا خالیه شاید واقعا یه دور دیگه به سمت پایین حرکت بکنه، هرچند که نوع حرکتش خیلی نوع حرکت قدرتمند و نزولی عمیقی فعلا درش نمیبینم، بیشتر همون رنج رو داریم میبینیم. وضعیت در تتر هم خیلی متفاوت نیست. البته یکی از دلایلی که قیمت تتر افت کرده دلیلش میتونه به خاطر این باشه که صرافی هایی مثل رمزینکس، نوبیتکس، والکس و حالا یه صرافی دیگه بود که الان تو ذهنم نیست، اینا 4 تا صرافی بودن که دیروز از طرف خزانه داری آمریکا تحریم شدن و همین میتونه باعث بشه که هم قیمت تتر بیاد پایین، هم ریسک نگهداری دارایی در صرافی‌های ایرانی افزایش پیدا کنه. دوستان حتما اگر دارید با صرافی ایرانی مثل دو ستایی که گفتم کار میکنید، لطفاً پولتون رو توش نگهداری نکنید و چند تا دست بچرخونیدش. یعنی مثلا بفرستید ولت، از ولت بفرستید به یه جای دیگه، اینطوری ردش رو گم بکنید که خدای نکرده دچار ضرر و آسیب نشید. میتونید از صرافی‌های دیگه‌ای هم استفاده بکنید، البته که ریسک کمتری داشته باشه، مثل صرافی بیت بر که حالا هنوز
حداقل تحریم نشده و جزو تحریمی ها نیست. خب به همین علت میگم تتر قیمتش یه مقدار اومد پایین. میتونیم دلار رو هم چک کنیم ببینیم آیا الان یه اختلاف قیمتی 3000 تومانی با دلار داره. دلار اونطوری نزول نداشته، اونطوری حرکت نکرده. من اینو پاکش کنم مال قبله. و دلار هم داره رنج میزنه و به نظر میاد که ممکنه تا 171500 بیاد، بعد حرکت کنه به سمت بالا. فعلا به نظرم بازارهای خورده بلا تکلیفن. و اما شاخص کل که دیروز من گفتم بچه‌ها نزول به نظرم خواهیم داشت و خروج سرمایه از دید من داره اتفاق میفته، ولی همچنان داره به سمت بالا میره. البته که کندل سرمایه دیروز کندل روز قبلش رو نتونسته بپوشونه، ولی داره به سمت بالا حرکت میکنه. اما واقعا جایی نیست از دید من که ما بخوایم روش سرمایه گذاری الان انجام بدیم. اگر پایین تر اومد به نظرم یه پله سرمایه گذاری کردن تو بورس هم میتونه ایرادی نداشته باشه، به این شرط که سایه جنگ و اتفاقات این چنینی از سر مملکت رفته باشه کنار، وگرنه اون ترس ها همچنان هست و بازار هم یه تایمی به این ترس ها واکنش نشون خواهد داد. پس جمع‌بندی اگر بخوام بکنم به نظر میاد که بازارها یه مقدار بلا تکلیفن، ولی من خیلی نمیبینم که این بلا تکلیفی ادامه دار بشه و به نظر میاد که کم کم همونطور که 2 روز پیش گفتم فنر این چارت ها در خواهد رفت و قیمت ها دوباره به سمت بالا شلیک میشه. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه منه و ممکنه که خطا داشته باشه. خوشحال میشم شما هم نظراتتون رو کامنت کنید و بگید که به نظر شما بازار داخلی به چه سمتی خواهد رفت و لایک فراموشتون نشه. ما هر روز تحلیل بازار رو خواهیم داشت، آپدیتش خواهیم کرد البته از دید من. و اگر که بار اولی هست که دارید میبینید سابسکرایب یادتون نره که بتونید از تحلیل های بعدی هم با خبر بشید. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.